سلام عرض میکنم به یکی شما دوستان مهربان و ارجمند و خواستم اینجا شعر پدری بزرگوار را که با نام هرچی آید بگذرد سالهای 2000 در شهر چلیابینسک روسیه نوشته شده است. براتون اینجا قرائت کرده باشم. رحم کن پروردگار بر حال ما بیچارگان، رحم کن پروردگار بر حال ما بیچارگان. ای خدای مهربان، ای خالق روزی رسان. تا بکی آواره در شهرهای روسند تاجیکان، تا بکی آواره در شهرهای روسند تاجیکان. تاجیکی آواره را بر روزهای نیک رسان. تا بکی از خانه و در ما جدایی میکنیم، از قفای رزق خود تا کی گدایی میکنیم. نیم مسیر و در میان راه دائما هر دم خیال، ما امیدواریم به درگاهی تو زاری میکنیم. خاندان و طفلکان دائم بود پیشی نظر، خاندان و طفلکان دائم بود پیشی نظر. از حیات و لذت عمر مانده ایم ما بیخبر. دائما از بینوایی تاجیکانند در سفر، با امید و آرزو داریم به درگاهت نظر. نی جوانان را به دل زخم مانده پیران را هوس، نی جوانان را به دل زخم مانده پیران را هوس. طفلکان و مادران مانند مرغ در قفس، با تمام سختی و زاری قناعت کردند. شکر درگاهت نماییم دائما در هر نفس. ای برادر غم مخور این بینوایی بگذرد، ای برادر غم مخور این بینوایی بگذرد. روزی نیکی میرسد دوری جدایی بگذرد. ذوقیا دلگیر مباش از این جهانی بیسری، از سری فرزند آدم هرچی آید بگذرد. ذوقیا دلگیر مباش از این جهانی بیسری، از سری فرزند آدم هرچی آید بگذرد. از سری فرزند آدم هرچی آید بگذرد.